به ابراز شاعری زنده یاد استاد لایق قرائتی میکنیم. الا شیری عجم فردا مرا تو زنده خواهی داشت. الا شوری دل دنیا مرا تو زنده خواهی داشت. به زیر سنگ‌های ثابت و سیار گردون‌ها الا البرز پا بر جا مرا تو زنده خواهی داشت. اگر لک لک دلی پاکیم یک یک در دلی خاکیم الا فرزیجی عرش اولا مرا تو زنده خواهی داشت. سخن پیدا و ناپیدا یه هر خلقی سخن ساز است. الا پیدا و ناپیدا مرا تو زنده خواهی داشت. الا دیوان حافظ حافظم باشی زی هر مرگی. الا دیوان مولانا مرا تو زنده خواهی داشت. یا که آدمی زادم برای آدمی جان میکنم. کنده شد گر رشته از بحر کین جان میکنم جان میکنم. اختری گر کنده شد از آسمان تقصیر نیست. گر امیدی کنده شد اندر زمین جان میکنم جان میکنم جان میکنم. 100 هزاران کاوسو کیمان که از تخت اوفتند رستم گر اوفتاد از تخت زین جان میکنم جان میکنم. چون او یتمین با همه بیمار تب گیرد مرا با همه میرنده دورم یا قرین جان میکنم جان میکنم. رفتم من از بری تو دیدار در قیامت. رفتم من از سری تو دیدار در قیامت. ای پرشکسته ایمان مثلی عقاب بگذشت هم بال و هم پری تو دیدار در قیامت. بسیار باده خوردم امروز باده مرگ پر با ساغری تو دیدار در قیامت. بعد از سرم چی آید از سعد و نحس افلاک بر خانه و دری تو دیدار در قیامت. فریادی بی سخن کن چون در غمی سخن سوخت یاری سخنوری تو دیدار در قیامت دیدار در قیامت. خاک است بستری من ای کاش گرم باشد بالین و بستری تو دیدار در قیامت. روی مرا ببینی بر روی دفترم بین آنجاست مظهری تو دیدار در قیامت. در خاک تیره باشد کندیل شام عقبا عشق منوری تو دیدار در قیامت. روحی مرا بجوید در باغ‌های منو روحی مظفری تو دیدار در قیامت دیدار در قیامت. چرخ گردنده که گردی سری ما می گردد دشمنی ماست ولی دوست نما می گردد. دل سفیدان همه جا روزی سیاهی دارند در
پسی آب رخی ماه سیاه می گردد. بره جنگیل تا خوش شود در خورشید، غرقه در خون خود است اوست جدا می گردد. آدمی زاد چو خورشید جهان پیماییم، هر قدر پیش رود باز قفا می گردد. با وجودی همه این تا به ابد گردون باد، آسیایی که پس از نوبت ما می گردد. آن لعل دلخون را بگو لایق وداعت کرد و رفت، آن یار محزون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. قالین تهی سازم اگر زارو از این جان پدر، رو دیدی مجنون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. در روی تابوتم اگر گلبرگ افشانی کنم، آن شاخ گلگون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. دو دیده جیحون داشتم از مرگ ارمانهای خلق، رو آب جیحون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. لایق وداعت کرد و رفت. آزار دنیا در دلم از ریگی هامون بیش بود، رو ریگی هامون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. دل دادم دل بردم جامی پیاپی خوردم، آن جامی وارون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. لایق وداعت کرد و رفت. این دفتر شعر و غزل چون من نمیرد از اجل، رو چرخی گردون را بگو لایق وداعت کرد و رفت. لایق وداعت کرد و رفت. دمی باغم بسر بردن جهان یک سر نمی ارزد، با می بفریست دلق ما کز این بهتر نمی ارزد. با کوی می فروشانش با جامی بر نمی گیرم، زهی سجاده تقوی با یک ساغر نمی ارزد. با یک ساغر نمی ارزد. شکوه تاج سلطانی که بیمی جان در او درج است، کلاهش دلکش است اما به ترک سر نمی ارزد. چه آسان می نمود اول غمی دریا به بوی سود، غلط کردم که این طوفان به یک گوهر نمی ارزد. به یک گوهر نمی ارزد. چو حافظ در قناعت کو چو از دنیای دون بگذر، که یک جو منتی دونام دو من سر نمی ارزد. نمی ارزد. یا که خیزو در کاسه زر آبی طرفناک انداز، پیشتر زان که شود کاسه سر خاک انداز. عاقبت منزل ما وادی خاموشان است، حالیا غلغله در گنبدی افلاک انداز. عاقبت منزل ما وادی خاموشان است، دل ما را که زمار سر زلف تو بخست، از لب خود به شفاخانه تریاک انداز. گوش در عیش زدم که اهل طریقت گویند، پاک شو اول و پس دیده بران پاک انداز. آدمی زادم برای آدمی جان میکنم،
کانده شد گر رشته از بحر کین جام میکنم. اختری گر کانده شد از آسمان تقصیر نیست، گر امیدی کانده شد اندر زمین جام میکنم. جام میکنم. صد هزاران طاووس و کیمان که از تخت افتم، رستمی گر افتاد از تخت زین جام میکنم. جام میکنم. چون ویتمین با همه بیمار تبدیل مرا، با همه میرم در دورم یا قریب جام میکنم. جام میکنم. روزهای نزدیک در اساس کاوش های علمیم داستانی تا به امروز به ملت چاپ نشده است از آن شادروان زنده‌یاد شاعر ممتازی ملت داننده فارسی زبان‌های جهانی استاد لایق را قرائت میکنم. مرا خیلی عدو خوانده است افسوس، به نامم لکه افشانده است افسوس. ز خود بیگانه و بیگانه پرور، از این ملت دلم مانده است افسوس. پشیمانم ز ره ننمودن خویش، پشیمانم ز ره بنموده خویش. چو تاجیک خون تاجیک را بریزد، پشیمانم ز تاجیک بودن خویش. جوانمردان تو بس ناجوانند، توانمندان تو بس ناتوانند. الا ملت چسان یابی رهی راست، که برخی هجروانت کجروانند. ز اصل خود پشیمان شد دل من، ز دستی تو پشیمان شد دل من. ز دستی این همه خشکیده مغزان، بیابان در بیابان شد دل من. الا ملت تو از یکدانگانی، تو از آزادگان فرزانگانی، ولی بسیار دور افتادم از خود، نگینی حاتمی بیگانگانی. به مهمانداری مشهوری که شاید، ولیکن حد خود بشناخت باید. مباد آن روز ای خلق خدا داد، که مهمانت شود خانه خدایت. چه سرداران که آری هم ندارند، گلی هم نیب و هم خاری ندارند. شهیدی آن شهیدان نجیبم، که مردند و مزار هم ندارند. اگر روح به دلی که شیر مستی، که نشناسی رسوم حق پرستی. مرا گر می کشی دستت بخوشد، مرا گر دست گیری زور دستی. به مردم چی کردید چی گویید، چی بردید و چی آوردید گویید. ز من مردی طمع دارید اما، چرا خون ناجوان مردید گویید. دریغا فیض و احسان در وطن مرد، امیدی زندگی با جان و تن مرد. دریغی حیف استقلال تاجیک، چون گل آمد گل گل کفن مرد. چه روزت آمده از قسمت جان، نمی داری به کف نه ره به میدان. قیامت آمدن در جهان لیک، قیامت آمده در تاجیکستان. الا ماتم کده غم خاری تو کو، الا ظلمت سرا انواری تو کو. گرفتم خرمنت را باد کردم، اگر آری نجاتی آری تو کو. دریغی آن شکوه و انجمنها، دریغی
عطر اورنگ و چمانها، خسان ریشه ها پیوند کردم، ولی تاجیک دارد ریشکن ها. مقاماتی که در پایان و بالاست، همه پیچیده اشکال کالاست. اگر دانی که قدرت را ندانند، چو دریای ارل خشکیدن اولاست. درود ای ملت آزرده من، ز تاریخ و ز خود غم خورده من. نخواهی یافت پس از مردن دل، ودا ای ملت دل مرده من. ستمگر را سکندر کرده ای تو، مزخرف را مظفر کرده ای تو. ولیکن بزرگان نابغت را، گدایانی پس در کرده ای تو. الا ای مردم غمناک رفته، دعای بد تو را ز افلاک رفته. پیغام من رسد روزی به گوشت، که افغانم به گوش خاک رفته رفته رفته. 100 جهان تشکر به شما. اقبال بلند سربلندی، روزنامه‌نگاری ورزیده ملت. هر زمان ما را بکوید، زوخیدی دار آورد. بلبلان را آرزوی گل به گل زار آورد. بلبلان را آرزوی گل به گل زار آورد. گل کی بازاری شود، بلبل زند خود را بدام. بر دی آن که سیاد دش ببا زار آورد. جان جانم گر کنم عرضی تحمل، در سری بازار هود. 100 هزاران همچو یوسف را خریم دار آورد. فریادت منم سوزی دلم. جامی بیچاره دور از کویان و مهربانه، تا بکنی در گوشه غم، رو به دیوار آورد. تا بکنی در گوشه غم، رو به دیوار آورد. زنده باشید، زنده باشید، زنده باشید.